اگر به شما بگویند رهبر آینده ایران نه مجتبی خامنه‌ای است و نه رضا پهلوی چه واکنشی نشان می‌دهید؟ پترا بدر، پیشگوی لبنانی که پیشبینی‌های جنجالیش درباره ایران بارها خبرساز شده، این بار پرده از موضوعی فوق حساس برداشته: جانشین رهبر فعلی ایران. او از فردی صحبت میکنه که میتونه معادلات قدرت رو برهم بزنه و مسیر تازه‌ای برای ایران رقم بزنه. شخصی ناشناخته که به گفته او آغازگر دوره‌ای متفاوت و ایرانی قدرتمند خواهد بود. این پیشگویی همه تصورات رو زیر سوال میبره. اگه میخواید بدونید این چهره مرموز کیه و چرا نام هیچ کدوم از گزینه‌های مطرح در اون دیده نمیشه، حتما تا پایان این روایت همراه ما باشین. او گفته بود: من در ایران جنگ را می‌دیدم و همانطور که دیدیم اتفاق افتاد. اما از ماه نوامبر به بعد انرژی متفاوت و عجیبی در ایران احساس میشه. بعد از این ماه رژیم دچار تغییر خواهد شد. این نظام از بین نمیره، اما تغییر میکنه. به گفته پترا، پس از نوامبر روند تغییرات ساختاری آغاز میشه. حملات سنگین اسرائیل به ایران ادامه خواهد داشت و پاسخهای ایران در سطحی نخواهد بود که بتواند موازنه را تغییر دهد. پترا پیش بینی میکنه که مجتبی خامنه‌ای دوباره وارد صحنه میشه و در همون زمان شاهد حضور مردم در خیابانها و شکلگیری شعارهای تازه خواهیم بود. به گفته او، سرزمین پارس در حال بازگشت هست و هیچ نیرویی قادر به متوقف کردن این روند نخواهد بود. ایران باز می‌گردد تا پیشرفت کند و به یکی از قطب‌های تجارت، زمین، صنعت و گردشگری تبدیل شود. آن هم بدون فروپاشی کامل نظام فعلی. پترا بدر پیشبینی تکان دهنده‌ای برای ایران داره و معتقد شمارش معکوس تحولات بزرگ آغاز شده. بر اساس گفته‌های او، ایران در ماه‌های آینده با زنجیره‌ای از رویدادهای حساس و پیچیده روبرو میشه. او هشدار میده که علی خامنه‌ای در معرض خطر مستقیم قرار داره و نشانه‌هایی از تلاش برای ترور او دیده میشه. به گفته پترا، موجی از ترورها رخ خواهد داد. برخی از سوی اسرائیل و برخی دیگر در قالب تسویه حساب‌های داخلی. او همچنین از تظاهرات میلیونی علیه نظام و حتی علیه اسرائیل سخن میگوید و پیش بینی می‌کند تصمیمی غافلگیر کننده و مثبت در رابطه با زنان ایران اتخاذ شود. پیش از آغاز جنگ 12 روزه، پترا اعلام کرده بود که اسرائیل به زودی به تأسیسات هسته‌ای ایران حمله خواهد کرد. او زنی لبنانی هست که ادعا میکنه از طریق تمرکز، مطالعه و مراقبه تونسته قدرت پیشبینی آینده رو در خودش تقویت کنه. پترا حدود 1.5 سال پیش هم درباره موضوع حجاب سخنان جنجالی مطرح کرد و گفت در ایران حجاب آزاد خواهد شد و حکومت دیگر برخوردی با بدحجابان و بی‌حجابان نخواهد داشت. با توجه به برخی پیشبینی‌هایی که به گفته طرفدارانش محقق شده، محبوبیت او در بین ایرانیان افزایش پیدا کرده و حالا پیشگویی تازه‌اش درباره رهبر آینده ایران توجه بسیاری را جلب کرده. پترا با پرسش‌های فراوانی از سوی مخاطبانش روبرو شده که از او خواستند نام جانشین خامنه‌ای را اعلام کنه. چرا که مردم باور دارن تحقق این تحولات میتونه زندگیشون رو وارد مرحله تازه‌ای بکنه. طبق پیشبینی پترا، بعد از علی خامنه‌ای نه مجتبی به قدرت میرسه و نه قرار شاهزاده رضا پهلوی به ایران برگرده و رهبری رو بر عهده بگیره. به گفته او، جانشین خامنه‌ای فردی ناشناس برای افکار عمومی ایران است. شخصی که تاکنون نه دیده شده و نه حتی نامش شنیده شده. او از موجی از اعتراضات صحبت میکنه که آغاز اون از پایتخت نیست، بلکه از شهرهای دیگه شروع میشه. جمهوری اسلامی همزمان تحت فشارهای داخلی و خارجی قرار میگیره و با حمله دوباره اسرائیل اتفاقات غیرمنتظره‌ای رقم میخوره و گرانی و تورم وارد مرحله پیچیده‌تری میشه.
پترا میگه بسیاری از پیشبینی‌های من رخ میده اما شما از اونا بیخبرید، چون در رسانه‌ها بازتاب داده نمیشه و در پشت پرده سیاست باقی میمونه. او تاکید میکنه که خطر برای خامنه‌ای واقعی هست و ترورها در ایران و کشورهای اطراف ادامه خواهند داشت. به گفته او دوباره خبرهایی از مرگ چهره‌های مهم در ایران شنیده میشه. پترا از خوشسالی صحبت میکنه و احتمال میده که بخشی از مردم برای مدتی کوتاه مجبور به زندگی در مناطق دیگه بشن، اما در نهایت اوضاع به خوبی مدیریت میشه. نکته مهم اینه که با وجود شعارهای شدید علیه رأس نظام، رژیم سقوط نمیکنه، بلکه تغییرات در سطوح مختلف مدیریتی و حکومتی رخ میده و ایران وارد مرحله تازه‌ای میشه. تمام گمانه‌زنی‌ها درباره جانشین خامنه‌ای اشتباه از آب در میاد و فردی جوان، ناشناخته و روشنفکر به قدرت میرسه. این شخص نام ایران رو دوباره در سطح جهانی مطرح میکنه و زمانی که روی کار بیاد، شرایطی رو رقم میزنه که ایران بار دیگر شکوه خودش رو پیدا کنه. مردم ایران در آینده از این وضعیت رضایت خواهند داشت و ایران در حوزه تجارت، تولید و صنعت گردشگری به جایگاه ممتازی میرسه. پترا تاکید میکنه که مردم باید بپذیرند تغییرات یک شبه اتفاق نمیافته و این روند آرام اما پیوسته در حال شکلگیری است. او همچنین به نقش ترامپ و نتانیاهو اشاره میکنه و میگه اقدامات آنها مانند آغاز یک طوفان است که اثراتش ادامه دار خواهد بود. حتی به جنگی کوتاه مدت بین آمریکا و ونزوئلا اشاره کرده و گفته این جنگ سریع پایان می‌یابد. رئیس جمهور کنار گذاشته می‌شود و تحریم‌ها به زودی برداشته خواهد شد. پترا معتقد است سرنوشت ایران و ونزوئلا به دلیل نفت به یکدیگر گره خورده و آینده این دو کشور به هم مرتبط است. به باور او، کاهش قدرت خامنه‌ای سرآغاز تغییرات اساسی در ایران خواهد بود. حالا باید منتظر موند و دید که آیا این پیشگویی‌های تازه محقق میشن یا نه. در هر صورت امید داریم اتفاقات پیش رو برای مردم ایران و جهان مثبت، سازنده و امیدبخش باشه. ممنون که با لایک و کامنت از کانال ما حمایت میکنید. اگه هنوز عضو کانال نشدین، از پایین همین ویدیو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا اولین نفر از ویدیوهای جدید با خبر بشید.